اسکاتین پاچه مای فرند به چنل علی بیگ. خیلی خوش اومدید عشقا. ستونا امروز اومدیم با بچه‌هایی که چت بازی میکنن ولی خودشون هنوز قبول ندارن که معتادن. بریم با هم ببینیم این ماری جوانان چه بر سر این بچه‌های گنگ و خفن و سطح یک ایران آورده. یه چند تا ویدیو آماده کردم از عوارض ساید افکت گل. بریم با هم یه ریاکت ریز داشته باشیم. پس بدون معطلی برو بریم. چطوری نادر کوچیکه؟ اوه این زود ویدیو رو قطع کرد، 2 دقیقه بعد پاچیده. نادر کوچیکه. بریم ویدیوی بعدی. اخندن کوچیکه. این داداشمون نادر کوچیکه رو جهانیش کرده. ولی خدایی هم ما توی دود و دم سطح یک دنیایی ما نصف این یارو هم دم نگرفت. که میرینی ببینی میارم تو کاسی یه خلن کلم پسل توکید لب نکسلم کسی هی پل کامنت ها میبینن به میگن سالی نه داداش گل که عوارض نداره. داریوش تبهکار، داریوش تراشکار، داریوش بدهکار، داریوش مناطق خیلی محروم. بریم ویدیوی بعدی. سلام پوریا، باز که تو نسخی داداش میخوام بذارم کنار، هر جا رو نگاه میکنم یاد این گل میافتم. کار چیه داداش تا این دکچه بریم من پیپرم بگیرم. برو حواستو پرت کن، اینجا یه گیم نته، پاشو بریم بازی کنیم. بازی مورد علاقت چیه؟ داداش گلیا پوچ. خیلی دوست دارم گلیا پوچ. آقا اینا رو بیخیال. اینجا رستوران خوب کجاست؟ داداش اتفاقا یه گل پایگانی همین پایینه داداش. چی نگی توش گل نباشه؟ داداش خوبه. داشتم این بیا داداش. اینا رو میخواد یه دختر بود میخواد سرکشی. اون چی شد؟ ویدا آره. ویدا نباشه. خواهر جاویدم بد نیست. داشت خواهر جاویدم خوبه. داشتم دیدیش حاجی عجب بچه‌ای شده. روزمرگی یه چت باز شما مشاهده کردید. اینا بخوانم بذارن کنار نمیتونن. خداییش هم راست میگه، این ور اون ور نگاه میکنه هی نسخ میشه. بریم ویدیوی بعدی. خب والدین محترمه که دونید بچه تو سیگار میکشه و خود هیچ بکنار در پاکت سیگارش باز که یه کاغذ ایشه سیگارش باید بوه اگر نوه تبریک عرض میکنم کرد گلم میکشه. Looking at my drip, looking at your drip. میگه تبریک میگم کرت گلم میکشه. کر فکر کنم خر میشه. درسته این با لوری داشت صحبت میکرد ولی خدایی دیگه کمتر کسی اون یه تیکه رو میکنه بابت فیل استفاده کنه. الان دیگه همه آماده تو دکه میخرن. بریم ویدیوی بعدی. وقتی گل کشیدی و رفیقت سکته کرده. باز جنازه این بر میکنه خودش برده حالش بد سکته کرده. سکته کرده الان افتاده گوشم بیمارستان. بنده خدا تومار مغزی ها، هزار تا مریضی ها. اینم ماشینشه، اینم حالا اینقدرم خاک نشسته روش. اون زمانی که این گزارش رو تهیه کردم فکر کنم گل تازه وارد ایران شده بود. همه چی که اول وارد میشه اصل اورجیناله. نمونه کارو مشاهده کردید که خود گزارش کردم خندش گرفته بود. بریم ویدیوی بعدی. وقتی چت پاره ای ولی میبینی دوستات دارن یه دونه دیگه رول میکنن، این بده. Acı buruluqda parlamışam, həftə bunda çəkək, 2 şanə yumurta almışam, hamısını yağ yumurta eləyəcək, bu şeydə yeməğə mıxlayaq. این رفیقمون هر جا هست شب باید همونجا بمونه. این قرمزی چشاش با اون قطره چشا نمیره. وقتی رفیقم پیپر رو پاس نمیده. چه نوبتش تموم میشه؟ ما برنامه‌مون آقای دکتر. نه بالاخره یه وقتی باشه چون من تو جمع این چت بازه زیاد بودم. این واقعا حقیقت داره. وقتی برای اولین بار گل میکشی یعنی ایرانی جماعت خوراکش اینه میم درست کنه. یزیدتونو. وقتی اولین بار گل کشیدی لمس هوای گل لبریز بود گل شگفت انگیز بود گل شگفت انگیز بود گل شگفت انگیز بود. دوستان عمو حسن یه چی داره برای خودش میخونه ولی خدا وکیلی یه بارم امتحان نکنید، حتی یه بار. بریم ویدیوی بعدی. پارتنر آیندت باید چه ویژگی داشته باشه؟
یا چه شکلی باشه؟ چه شکلی باشه، چه ویژگی داشته باشه؟ باید صورت نداشته باشه. هیچ. یعنی ناپدید شه. چیه که صورت نداره ناپدید میشه؟ باده دیگه. باد باشه؟ آره. جدی داری میگی اینو؟ جدی نه واقعا یه پوان مثبتی که پارتنر آینده‌ات باید داشته باشه بگو. جدیت میاد. جدیت ولی به جدایی میرسه. یعنی آخر همه رابطه ها جداییه. نه جدیت به جدایی میرسه. دوستان 90% کافه های خیابون ولیعصر رو اطراف پارک دانشجو همچین بحثایی میکنن، برید داخل. بحثای شدید فلسفه، پیچیدگی های زیاد، تهش هم میشن آتئیست و بی خدا. بعد فکر میکنن بیشتر از همه هم میفهمن. بریم ویدیوی بعدی. وقتی فروشنده گلباز استخدام میکنی برای صندوق چه شود؟ داداش اینا چقدر شدن؟ قابل نداره 400 تومن. خدمت دست در نکنی. بله. رمزتون 52 56. بفرم. مرسی. 40 تومن کشیدی که. ببخشید شرمنده. بفرم. دایی من خورد ندارم. یه بجاشی اتکلانو ببر. مبارکت خیلی باشه. ممنون. قربونت. خدا شکر تا دسته کردم تو کون. اون مشتری هم رو جنس بود اومده تو مغازه، شرط میبندم. یکی از این عوارض 20 صاحبش این فراموشیه دیگه. نکشیدین انو. بریم ویدیوی بعدی. عصبی شدم. وقتی روی گل ترامادول میخوری. سلام، منم سید اینستا. 1 میلیارد فالوور میخوام. بچه های فارسی زبان، اروپا، شرق، غرب منو فالو کنی. ولی بیشتر بهش میخورد نشه باشه. تو رو خدا برای پدراتون اینستاگرام نصب نکنید. بریم ویدیوی بعدی. یه زود باش، نمیخوام مامان رو. Yeah, good. عجب مامان بزرگ یه پایه‌ای بود یزید. با 3 شعار من ندیده بودم حاجی. عجب خلاقیتی. ولی شما اصلا تو خونه امتحان نکنید. مرسی. خدایا خسته شدم از این فریک زدن، دیگه نمیخوام گل بکشم، مغزم شده اندازه پشکل، کمکم کن. خدایا تو هم پیپر ندادی. شاگرد بتمنم، چیز بود در چی دست زدم. دوستان بخوایدم بذارید کنار، خدا نمیذاره. وقتی اولین بار پنیر میزنیم، عراقه فکر دوستان تا قبل از اینکه گل وارد ایران بشه پنیر بود. جوونایی که تو دهه 60 و 70 بزرگ شدن با پنیر خودشونو میساختن. پنیرم میخواد به عمل بیاد. میدونید چجوریه که میذارن دم کاسه توالت، نمیدونم 10 روز 20 روز 30 روز میذارن میمونه، بعد 30 روز بر میدارن و تو قشنگ با گاز توالت یکی میشه میره اینجا. وقتی رفیقم گل میکشه حساب فرمونو نگیری؟ همینجا بود. میشه تو چی میزنی؟ جان خدا من زبون میخوام. اون پلشون بره برقرار شو عزیز. دوستان من تا حالا نزدم ببینم چجوریه، ولی بچه‌هایی که زدن واقعا اینجوری میشه؟ سواله برام. اینقدر میری تو در و دیوار؟ بریم ویدیوی بعدی. مصرف مبادا که افسردمکو بیخو راه چارت ان ای مرحبا آبشت مکشیشه ایفاز بدیشه. خب عشقا این بود از
ویدیوهای بچهای گلباز و چتباز، کسایی که باشون صحبت کنی فقط در حال تفریح زدنن. جالبه همین تفریح زدن ها هم نمیتونن ترک کنن. ولی حالا خودمونیم، این 20 صاحب این زهرماری رو نکشید، مغزتون رو کوچیک میکنه، خنگتون میکنه، استراب، استرس، پرخاشگری، عصبیتون میکنه. رفیق دارم اصلا گل نکشه نمیتونه غذا بخوره، صبح که خواب بلند میشن بدخلقن، تا یه پیپر گل نکشن اصلا بالانس نمیشن، هم خودشونو هم دور و بریاشونو اذیت میکنن. نکشید این زهرماری رو. دمتم گرم. ولی حالا دوره هم گفتیم خندیدیم، همه چی از همین یه دم دو دم شروع میشه تا روزی 5 تا پیپر. داداشا و خواهرای خودم به خدا کشیدن این شما رو گنگ و خفن نمیکنه. گنگ اونیه که جیباش پره پولا برای خانواده‌اش و مادر پدرش خرج میکنه، نمیذاره آب تو دلشون تکون بخوره. گنگ اونه. امیدوارم خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت ساب فراموش نشه. اون زنگوله رو بزن اون بغل، وقتی ویدیو میذارم نوتیف بیاد بالا برات. چی بخونم؟ جوونیم رفت، دو صدام رفت دیگه، گل یخ تو دلم جوونه کرده.